تحلیل و بررسی کرد و راه‌ها و وسایلی یافت تا دنیای جدید خود را با دیگران در میان بگذارد. آنگاه برنامه‌ای 2 ساله تدارک دید. وقتی طرح خود را به شرکت ارائه داد، بیدرنگ به او شغلی دادند تا به این رویای خود جامه عمل بپوشاند. وقتی سر کار رفت، مصمم بود که امید و آسایش فکری را به هزاران ناشنوایی برساند که بدون کمک او برای همه عمر محکوم به ناشنوایی بودند. مطمئن هستم اگر من و مادرش ذهن او را آنطور که می‌خواستیم پرورش نداده بودیم، بل-ایر برای همه عمر ناشنوا و لال باقی می‌ماند. به راستی که اشتیاق سوزان چه آثار اعجاب‌انگیزی بر جای می‌گذارد. بل-ایر به شنیدن صدای طبیعی علاقه‌مند بود. حالا به آن رسیده است. شاید او هم در زمره بسیاری از کسانی در می آمد که کارشان به فروش مداد و کاغذ در کنار خیابان می انجامید. وقتی کودکی بیش نبود، در ذهنش این باور را ایجاد کردم که معلولیت او برایش دارایی بزرگی خواهد شد که می تواند روی آن سرمایه گذاری کند. توجه داشته باشید که باور همراه با اشتیاق سوزان را می توانند همه داشته باشند و از آن به سود خود استفاده کنند. اعجاز ذهن. اجازه دهید ماجرای شومان هینک خواننده نامی را در چند عبارت کوتاه برایتان نقل کنم. شومان هینک به مدیر اپرای وین رجوع کرد تا صدایش را آزمایش کند، اما مدیر اپرا این کار را نکرد. او به لباس مندرس دختر نگاه کرد، با تأسف آهی کشید و گفت با این سر و وضع، با این ریخت و شخصیت چگونه میتوانی انتظار داشته باشی که در اپرا موفق شوی؟ بهتر است خواندن را فراموش کنی. یک چرخ خیاطی بخر و خیاطی کن. تو هرگز نمیتوانی خواننده شوی. هرگز زمان بسیار بلندی است. مدیر اپرای وین از تکنیک خواندن اطلاع فراوان داشت، اما از قدرت اشتیاق که به حالت وسواس میرسد اطلاع چندانی نداشت. اگر می داشت هرگز نبوغ این دختر را بی آنکه او را بیازماید به اشتباه نمی گرفت. چند سال قبل یکی از همکاران من بیمار شد. هرچه